امشب در 24 ادامه جمعه‌های ناآرام در شهرستان‌های سیستان و بلوچستان. معترضان در زاهدان، خاش، ایرانشهر و راست به خیابان‌ها آمدند. تا چند دقیقه دیگه گفتگو با مکس امینی، کمدین ایرانی آمریکایی، درباره نقد اخیرش از آنچه او فرهنگ ایجاد شرمساری خونده. پرواز بمب افکن‌های آمریکایی بر فراز خاورمیانه. یک مقام ارشد آمریکایی گفته این هشداری به ایران برای احتمال حمله قریب الوقوع به مواضعی در عربستان و عراق. و توافق اسرائیل و قطر برای پروازهای مستقیم در جریان جام جهانی 2020 دوحه. آمریکا تبریک گفت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. در سیستان و بلوچستان معترضان بعد از پایان نماز جمعه در شهرهای زاهدان، سراوان، خاش، ایرانشهر و سرباز به خیابون‌ها آمده و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. اخبار رسیده به ایران اینترنشنال حاکی از اونه که نیروهای یگان ویژه برای آمادگی بیشتر برای سرکوب در مدرسه‌های حوالی محل تجمع‌ها در زاهدان مستقر شده بودند و صدای شلیک گلوله در شهر به گوش می‌رسیده. مردم معترض روستای جکیگور شهرستان سرباز ساعت‌های پایانی جمعه مسیر ترانزیت چابهار به تهران رو مسدود کردند. 20 آبان روستای جکیگور از توابع شهرستان سرباز راست. بستن راه ترانزیتی از چابهار به کل کشور توسط آزادی خواهان جکیگور. نترسید ما همه با هم هستیم. چه دیوانه که رما متون اعتراضات زارنپری شهرستان خاش بعد از نماز جمعه. مردم دست خالی فقط با شعار زاهدان 20 آبان ماه مامورایی که جمع شدن در اینجا برای مردم، ولی جرئت نمی‌کنن بیان بیرون. مردم هم بیرون هستن. معترضان در راست کم که بعد از نماز جمعه این شهر قصد تجمع داشتن با حمله نیروهای یگان ویژه روبرو شدند. بعد از اون معترضان به سمت فرمانداری این شهر هجوم برده و به سوی ساختمانش سنگ پرت کردند. فرمانداری الان ماکبر خامنه‌ای، ماکبر خامنه‌ای، ماکبر خامنه‌ای.
siyasi çekme. استعفا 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 طالبا في دروبا استعفا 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 نعره تکبیر نعره تکبیر بار بار خامنه‌ای بار بار خامنه‌ای بار بار خامنه‌ای بار بار دیکتاتور مولوی عبدالحمید امام جمعه اهل سنت زاهدان در سخنرانی نماز جمعه از کشتار مردم خاش انتقاد کرد و گفت هر انسان آزادی از کشتار مردم با گلوله جنگی آزار می‌بینه. او از نمایندگان مجلس برای درخواست صدور احکام سنگین از جمله اعدام برای معترضان شدیداً اعتراض کرد. من از چیزی را از مجلس شنیدم که نمایندگان مجلس یک بیانیه خیلی تندی را امضا کردند نسبت به معترضان و خیلی برای بنده این تعجب شد که نماینده اینها مجلس خانه ملت هست، چرا که اینجا نمایندگان همه ملت ایران قرار دارند و نمایندگان شما نماینده مردم هستید، شما باید ترغیب بدید که حرف این مردم شنیده بشه. شما باید از مردم دفاع کنید که با گلوله جنگی زده نشن. امروز همینطور مراسم به خاکسپاری پیکر سام بیرانوند جوان 20 ساله‌ای بود که به جرم شعارنویسی از ناحیه گردن مورد اصابت گلوله ماموران قرار گرفت و کشته شد. مراسم تشییع پیکر او با حضور گسترده مردم در قبرستان روستای دهسفید خرم‌آباد به تیراندازی و خشونت کشیده شد. جمعه همزمان بود با مراسم 40م احسان خان محمدی و امیر مهدی فرخی پور، نوجوان 17 ساله‌ای که در پارک لاله تهران کشته شد. اعتراض 20 آبان برای شهید سپهر بیرونوند، قبرستان روستای سفید دهسفید. اعتراض شدید بود، تیراندازی مامورات به سمت مردم و باز اشک‌آور و اعتراض شدید. این رو ادامه داره برای آزادی ایران. بار بار خامنه‌ای! مراسم خاکسپاری به مردم حمله کردن. چی میگه؟ تصاویری که می‌بینید از خیابون‌های آبیدر سنندج و همینطور از شهر مهاباده. Snay serbest! Snay şaxam çoğlaka! Evyər snay serbest! Bizi azadi! Bizi snay serbest!
بر ایران، درود بر انقلاب ایران. ایرانیان عزیز، ملت بزرگ ایران، ما از محاباد از همین جای اعلام میکنیم انقلاب ادامه داره. همگی بیاین بیرون، همه با هم کودکان شعاران دادن مرگ بر دیکتاتور، جنجیان آزادی، مرگ بر سپاهی، مرگ بر جمهوری اسلامی. در همین ارتباط کمیته پیگیری وضعیت بازداشت شدگان در گزارش اخیرش نوشته که از شروع این اعتراضات بیش از 10,000 تن بازداشت شدند، اما مقامات جمهوری اسلامی هنوز رسما آماری در این باره ارائه نکردند. مریم فومنی، روزنامه‌نگار و پژوهشگر از لندن با ماست. خانم فومنی، گزارش ضد و نقیض متفاوتی در مورد تعداد بازداشتی‌ها هست. آخرین هایی که شما می‌دونید چیه؟ همونطور که شما هم گفتید ما میدونیم که بیش از 10,000 تن از معترضان در جریان این اعتراضات اخیر بازداشت شدن، ولی مقامات رسمی از اعلام آمار دقیق بازداشت شدگان سر باز میزنن و آماری که هستش آمار جسته گریخته‌ای هستش که گاهی اعلام شده یا آماری که از طرف سازمان‌های حقوق بشری جمع‌آوری شده و خب این خیلی به نگرانی‌ها در رابطه با وضعیت بازداشت شدگان دامن میزنه، به نگرانی در رابطه با اینکه افرادی که هیچ اطلاعی از سرنوشت اونها وجود نداره، اسامیشون اعلام نشده و ثبت حتی نشده، اینها چه وضعیتی دارن. از آن طرف ما گزارش هایی که به دست کمیته پیگیری وضعیت بازداشت شدگان رسیده حاکی از این هستش که بازداشت شدگان تحت فشار قرار دارن، تحت شکنجه قرار دارن. شمار زیادی از بازداشت شدگان کسانی هستند که در اعتراضات خیابانی اخیر مجروح شدن، هدف گلوله قرار گرفتن و هنوز حتی این گلوله‌های ساچمه‌ای در بدنشون هست، ولی بدون اینکه به خدمات درمانی لازم دسترسی داشته باشن همچنان در زندان نگه داشته شدن. از طرف دیگه عدم دسترسی این بازداشت شدگان به وکلای انتخابیشون نگرانی را یک مرحله بالاتر میبره، چون بر اساس تبصره بند 48 قانون کیفری یه دادرسی فکر میکنم بازداشت شدگان امنیتی و سیاسی اجازه ندارن که در مراحل تحقیقاتی دسترسی به وکیل داشته باشن، ولی اینطور که وکلای دادگستری اعلام کردن الان این رو خیلی افزایش دادن این عدم دسترسی را و حتی در دادگاه ها هم بسیاری از همین متهمان دسترسی به وکلای انتخابیشون ندارن. چیزی که نگرانی که وجود داره این هستش که در همین شرایط ما شاهد متهم شدن بعضی از بازداشت شدگان به محاربه هستیم، به فساد فی الارض هستیم، مجازات هایی که میتونه حکم اعدام رو در پی داشته باشه و علاوه بر این 9 تنی که دادگاهاشون علنی اعلام شده، خود مقامات قضایی گفتن که در کردستان تعداد بیشتری به این اتهام قرار است محاکمه بشن، تفهیم اتهام شدن گویا و بعضی از بازداشت شدگانی که خانواده هاشون با ما تماس گرفتن گفتن که عزیزانشون به همین اتهام تفهیم اتهام شدن، اتهام محاربه. این همون چیزی هستش که شماری از نمایندگان مجلس شمار قابل توجهشون هم خواستار اعدام بازداشتی ها بودن که یک واکنش گسترده نه فقط در داخل ایران، در سراسر جهان رو به همراه داشته. بله و متاسفانه ما حتی در اعترافات تلویزیونی که از اینها میگیرن جلوی دوربین یا تو دادگاه ها میبینیم که این متهما این اتهامات رو رد میکنن. حتی وقتی که میگن که مثلا یک متهم بودش که میگفت حتی من مدام میگفت من چاقو دستم نداشتم، در حالی که اون رو متهم کردن به خاطر داشتن سلاح سر به محاربه متهم کردن و گزارش هایی که از فشار بر زندانیان میرسه که اعتراف اجباری کنن، فشارهایی که با شکنجه هست، با تهدیدشون به تجاوز هست، با تهدیدشون به بازداشت اعضای خانواده هست. همه اینها نگرانی ها رو در رابطه با دسترسی عادلانه به دادرسی افزایش میده و واقعا ما نمیدونیم که این بیش از 10,000 نفری که الان در زندان ها هستن چه وضعیتی دارن و چه سرنوشتی دارن. خانم فومنی، ببخشید حرفتون رو قطع کنم. این 10,000 نفری که حالا گزارش‌های هستش که خیلی بیشتر حرف از 14,000 نفر 15,000 نفر هم شنیدم. از وضعیت نه تنها بیشتر اونها ما خبری نداریم، حتی اون چهره‌های شناخته شده تر هم مثل توماج صالحی و دیگرانی که بالاخره یه جورایی اطلاعاتی به دستمون میرسیدیم بر اونور، اونها هم الان کم و بیش در سکوت خبری هستیم. تقریبا در مورد وضعیت بیشتر بازداشتی‌ها هیچ اطلاع رسانی نمیشه.
بله، این یکی از مهمترین نگرانی ها هستش. خانواده های بازداشت شده ها اعلام میکنن که هیچ کس به اونها پاسخگو نیستش. حتی خیلی از اونها نمیدونن که عزیزانشون توی کدوم زندان هستش. اخباری مبنی بر بازداشتشون شنیدن ولی هیچ نهادی بازداشت اینها رو تایید نمیکنه. چندین گزارش این که کسانی مفقود شدن به دست ما رسیده که ما فقط هم یکیشون رو تونستیم تایید کنیم، ولی خب واقعا باقیشون انقدر اخبار ضد و نقیض هستش که کاملا خانواده ها در سردرگمی هستن. و یک مسئله دیگه این هستش که بعضی از بازداشت شدگان در بازداشتگاه‌هایی نگهداری میشن که میشه اسمشون رو به نوعی بازداشتگاه‌های مخفی گذاشت. بازداشتگاه‌هایی که مشخص نیستش کجا هستن و حتی مثلا یکی از اونها گفته بودش که ما حتی خودمون هم نمیدونستیم کجا هستیم. یکی از بازداشت شدگان که به صورت موقت آزاد شده بود به کمیته پیگیری وضعیت بازداشت شدگان گفته بود که ما رو در صندوق عقب ماشین‌ها جابجا می‌کردن. و این بیخبری، این عدم پاسخگویی مقامات امنیتی و قضایی نسبت به کسانی که جانشون در خطر هستش یکی از نگرانی‌های عمده هست و فکر می‌کنم که الان تنها کاری که شاید بشه کرد علاوه بر تحت فشار قرار دادن مقامات برای پاسخگو کردن این هستش که خانواده هایی که عزیزانشون بازداشت میشن اسامی اینها رو به نهادهای حقوق بشری و رسانه‌های مورد اعتمادشون اعلام کنن که حداقل این اسامی ثبت بشن. ممنونم از شما مریم فومنی، روزنامه‌نگار و پژوهشگر از لندن. مکس امینی، کمدین ایرانی آمریکایی، در یکی از برنامه‌هاش از آنچه که فرهنگ ایجاد شرمساری ایرانیان نامیده انتقاد کرده و لغو کردن کنسرت‌ها و تجمع‌های هنری و فرهنگی رو غلط خونده. There's so many people in our culture that use shame to get attention from someone else, to pretend they care more than someone else. Enough. We don't need that energy. We don't need that energy. Stop shaming one another. Stop telling people what to do. Yeah? Stop telling each other how much you should care and what you should post and what you should. Let everybody do what they want to do. Yeah? If you want to encourage people, you encourage them with giving them love and respect. With love and respect, you get people to do things, not with shaming them. You know how many messages I'm getting from other entertainers? Every entertainer, singers, actors, Iranians have been contacting me. I've been talking to every single one, and they're all hurt. Because Iranians been pushing and talking shit and forcing them to cancel their shows. And let me tell you something, it's fascinating to me. This regime is the regime that's been telling us what to do, what to wear, what not to do, what, you know, how to cover your hair, what kind of clothes to put on, how to live your life. Now, that culture needs to get out of our bloodstream. We don't need people to tell us what to do. What we're losing is having a platform to get together. Yeah? This means more for us to have this community together, to laugh, to cry, to learn from one another. بخشی از گفته‌های مکس امینی بود، کمدین شناخته شده ایرانی آمریکایی که با واکنش‌های زیادی هم در شبکه‌های اجتماعی روبرو شده. خود آقای مکس امینی همین حالا از آلمان به ما پیوسته. آقای امینی، ممنونم که دعوت منو پذیرفتید. ویدئویی که از شما منتشر شده واکنش‌های زیادی داشته. خیلی ها همراهی کردن، حمایت کردن از آنچه که گفتید، بعضی هم انتقاد کردن. میخوام ازتون اینو بپرسم که متوجه اون بخشی که میگید با عشق و علاقه باید خیلی ها را همراه کرد هستم، اما فکر نمی‌کنید همین کارزارهای معروف به ایجاد شرمساری هم باعث شده کسانی دیگری که ممکنه در موارد این چنینی معمولا سکوت می‌کردن مجبور شده باشن که واکنش نشون بدن؟ فردا جان سلام عرض می‌کنم. مرسی که اینقدر زحمت می‌کشی مخصوصا در این دوران. خب این سوالی که شما می‌فرمایید دوست دارم اینو توضیح بدم به خاطری که درست می‌فرمایید. خیلی شاید سوء تفاهم شده. این کمپین شرمساری که شما می‌فرمایید، این کمپین من خیلی حمایتش میکنم. خیلی کمپین بسیار خوبی هم هست. چرا؟ برای اینکه داره به دشمن حمله میکنه و داره اشخاصی که در خارج از کشور یا هر جایی که دارن فعالیت انجام میدن اونها رو داره رسوا میکنه و داره اونها روشن میکنه که اینا کی هستن. این صحبتی که من کردم
کاملا متفاوته. من این صحبت رو کردم برای که ما از طرف خودمون ما باید همدیگر رو تشویق کنیم، مهربون باشیم، احترام بذاریم و با اون انرژی هم صدا بشیم و با هم دیگه کار بکنیم. نه، من منظورم این نبوده که این اسم این کمپین شرمساری با این صحبتی که من کردم لغت‌هاش رو دارین شما الان میشنوین توی دنیای مجازی، وگرنه مقصود کاملا متفاوته. ما همه با همیم، ما سربازای یه لشکریم. پس من صحبتم با خودمونه که داریم میجنگیم. اگه که با شما میخواین به یک کسی که از طرف دشمن هست به اون میخواین برمیخیزین، 100% بسیارمون حرف من حمایت میکنم و پشت سرشون هم هستم. انتقاداتی از شما دیدم شده که شما در ایران زندگی نکردید و شرایط خاص ایران رو نمیدونید که چه دشواری‌های مردم دارن، با چه شرایطی دارن زندگی میکنن. چه است پاسخ شما به این انتقادات؟ خب این حرفام، ببینید این حرفام ساختگیه، متاسفانه روی ناآگاهی هستش. اگر که این دوستان ببینن یک کمی به اصطلاح تحقیق بکنن، من از سن 7 سالگی تا دبیرستان تو ایران بزرگ شدم، تمام اون مدت تو ایران زندگی کردم. من تمام این تجربات تلخی که توی دوران تینیجریمون داشتیم با کمیته، با رژیم جمهوری اسلامی رو شخصا تجربه کردم. ولی الان موضوع بزرگتر از من هستش. موضوع الان موضوع همبستگی هست و موضوع اینه که ما باید با هم واقعا به هم دیگه انرژی مثبت بدیم. این که بگین مکس آمریکا بزرگ شده، اصلا فرقی نمیکنه من کجا باشم. الان میتونم بگم تجربه‌ای که ایرانی‌ها الان در ایران دارن سخت‌ترین و تلخ‌ترینه. پس اصلا من هیچ وقت نمیخوام خودم بگم که من میتونم الان درد و فشاری که اونا احساس میکنن احساس کنم، ولی به عنوان یک ایرانی تریبونم رو استفاده میکنم و هر چقدر که بتونم ایرانی‌ها رو حمایت میکنم، پشت سرشون هم وای میسم و تا اونجایی که بتونم در مکان خودم صدای اونا خواهم بود. من اگر درست متوجه شده باشم در سوال قبلی، در واقع اشاره شما احتمالاً، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید، به مواردی است مثل کنسرت مثلا ساسی در استرالیا یا وووش در استرالیا که بعضی‌ها معترض بودن که چرا در چنین شرایطی اصلا این کنسرت‌ها رو برگزار میکنن، نه کسانی که مثلا میرن جلوی بعضی از ایرانیانی که مثلا ارتباطاتی قبلا با سازمان نایاک داشتن و میگن چرا با نایاک همراه بودید. اشاره شما بیشتر به کنسرت‌ها است، درست میگم؟ من به راجب هیچ شخص به خصوصی صحبت نکردم. حقیقتش این ویدیو که الان پخش شده مال 1 ماه پیش در سن خوزه 13 اکتبر، ولی کلا نظر من راجب کنسرت ها این هستش که ما به عنوان هنرمند، کسایی که تریبون دارن، کسایی که یک پلتفرمی دارن که میتونن ایرانی ها رو جمع بکنن، هم صدا بشیم، یک صدا شیم و از این به اصطلاح دور هم جمع شدن خودمون بتونیم استفاده بکنیم، انرژی بگیریم، شعار بدیم. و الان دیگه برنامه ها مثل قبل نیست. تمام برنامه ها تم سیاسی داره. همه دارن زحمت میکشن تا اونجایی که میتونن به عنوان یک ایرانی به کشورشون و مردمشون هر جوری که میتونن کمک بکنن. و اینم یه ذره سخته. نه مثلا میفهمم اگر داریوش کنسرتی داشته باشه بالاخره ترانه‌هاش همه سیاسی است، شاید راحت‌تر باشه براش اینکه از اون فضای کنسرت استفاده بکنه برای همیاری با آنچه که در ایران داره اتفاق میفته. ولی مثلا یه نفر نمیدونم شاید حتی مثل شهرام شب‌پره یا ساسی واسهشون دشوارتر باشه چون آهنگاشون همه رقصی و شاد و اینهاست و خیلی ربطی به شرایط انقلابی نداره. حرف شما بسیار درسته. ببینید من نمیدونم که به شخصه چه برنامه ریزی اونا کردن برای کنسرتشون، ولی اگر اون شخص هم برنامه ریزی بکنه و بتونه از اون پلتفرمش استفاده بکنه، بسیار بسیار کار خوبی هستش. ما الان ببینید هدف ما چیه؟ الان هدف ما همه یکیه و اگه حواسمون فقط به این باشه، همه هر آرتیست و غیر آرتیست و سلبریتی هر کسی تصویرتون رفت. فکر کنم یکی داره زنگ میزنه. بله ببخشید. منظورم که الان اگه هدف ما یکی هست، هر کسی تریبون خودش رو به هر نوعی استفاده میکنه که اون تیر خودش رو بزنه. و من نمیگم ببخشید حرفتون رو دوباره قطع میکنم. مثلا بحث سوگواری هست دیگه، اینطور نیست. یعنی فکر میکنم خیلی ها دارن میگن که
بخش قابل توجهی از مردم ایران سوگوار هستند و برگزاری کنسرت‌های شاد شاید خیلی همراهی مناسبی نباشه. فرض بکنید مثلا احتمالاً بعد از حوادث 11 سپتامبر در آمریکا هم روز بعد شاید کسی خیلی تمایلی برای رفتن به یک کنسرت شاد نمی‌داشت. حرف شما درسته و ما به کسی نگفتیم که چیکار بکن. مثلا حرفم همینه، کسی دوست داره میره، کسی دوست نداره نمیره. من فقط صحبتم اینه که باید با هم عشق بدیم و احترام. اگر که کسی دوست نداره و مخالف عقیده کسی هست و فکر میکنه که اون تریبونش خوب استفاده نمیکنه، بسیار هم میتونه انتقاد بکنه. اگه با احترام بکنه بهتر شنیده میشه و اگه نمیخواد بره 100% نره. همه ما الان این احساس سنگینی رو داریم. امکان نداره کسی الان ایرانی باشه و این درد تو دلش نباشه. ولی سوالی که شما میکنین اینه که آیا این به اصطلاح جشن این من اصلا نگفتم هیچ وقت تو صحبتم بریم جشن بگیریم. من هیچ وقت نگفتم بریم. صحبت من خیلی واضح بود. صحبت من عشق محبت به همدیگه است و از تریبونمون استفاده بکنیم که صدای مردم ایران باشیم. یک تیکه همین ویدیو هستش که میگید برید مبارزتون رو بکنید، تماستون رو بگیرید با سیاستمداران، ولی بعد آخر شب برید رقصتون رو هم انجام بدید. بله ببینین این صحبت من خیلی واضحه. یعنی شما هر کاری میکنین تو زندگی شخصیتون به کسی ربطی نداره. فقط به عنوان یک ایرانی هر زحمتی که میتونین بکشین. کما که ایرانی‌ها در ایران الان می‌بینین چقدر دارن زحمت میکشن، تو ایران میجنگن و دیشب تو مشهد اگه ببینین دختر و پسر داشتن با هم میرقصیدن. چرا؟ برای اینکه این مخالفتشون رو دارن نشون میدن به جمهوری اسلامی. هر جوری هر کسی که دوست داره مبارزه‌شو انجام بده. من نقطه که یعنی مقصودمو که دارم خیلی مرتب دارم الان تکرار میکنم، مهربونی و احترام به همدیگه است. الان وقتی که به هم بپریم نیست. این الان به جدایی میاره و این چیزی که دشمن دوست داره. حالا شما کلمه رقص رو میتونین بردارین و به 1000 نوع بچرخونین. مقصود رو من خیلی دارم سعی میکنم برسونم که همه دوستای عزیز دل من که برای من مسیج فرستادن و شاید شک و گمانی براشون بوده، مسئله کلمه رقص این نیست که بریم جشن بگیریم. این نیست، اصلا این صحبت ها نیست. صحبت همدلی است، صحبت همصداییه، هیچ چیز دیگه هم نیست، با احترام و محبت. یک نکته دیگری که در مورد یک از ویدیوهاشون، فکر کنم یکم ویدیو قدیمی تری بود، مبحثی بود در مورد اسلاموفوبیا یا اسلام هراسی و اینکه نباید اسلام هراس بود. این خودش یه بحث جنجالی بین ایرانیان. این که میگن که درست طبیعتاً در خیلی از کشورهای غربی مسلمانان باید آزاد باشن، در همه جای دنیا باید آزاد باشن، اونطوری که میخوان دینشون رو بپرستن، اونطوری که میخوان زندگی بکنن. اما میگن بخشی از رنجی که ایرانیان در داخل ایران دارن میکشن به خاطر همین قوانین اسلامی هم هست. دقیقاً. خب ببینید این ویدیو دوباره اگه به نکاتش توجه بشه، زیر ویدیو اولین کلمه‌ای که استفاده شده نوشته for non-Iranians. برای خارجی ها این مسیج من درست کردم. این پیغام به انگلیسی برای مردمی که ایرانی نیستن. چرا؟ ببینید یک کانسلری در باستن اومد و روسری رو برداشت به روز حجاب معرفی کرد و ما به ایرانیای خارج از کشور داریم خیلی سعی میکنیم کسای آمریکاییایی که سرشناس هستن اینا رو بیاریم صدای ایران بشن و بر علیه جمهوری اسلامی اقدام بکنن، صحبت بکنن. و این آمریکایی‌ها الان سوء استفاده میکنن از اسلاموفوبیا. میگن که ما نمیخوایم که به دین بی احترامی کنیم، ما نمیخوایم به دین اینا حمله بکنیم. و حرف من این بود که شما حمله به دین نمیکنین، شما دارین human rights، دارین به حقوق بشر کمک میکنین. این مسیج 100% که شما ببینید اولین چیزی که من گفتم برای کسایی که ایرانی نیستن. ایرانی‌ها که همه مسئله رو میدونن، ما همه میدونیم که در ایران اسلام و جمهوری اسلامی داره چجوری اسلام رو معرفی میکنه، اسلام واقعی چیه، ما همه اینا رو میدونیم. واسه صحبت هیچ گونه ربط به ایرانی‌های ایران نداشته. اینم بگم که خیلی خوشحالم که این ویدیو خیلی از آمریکایی استقبال کردن و گفتن مرسی، ما نمیدونستیم. حتی یکی از فوتبالیستای NBA برای تیم گرین بی این ویدیو منو شیر کرد و برای من پیغام فرستاد که گفت من ممنونم، من صدای شما ایرانی‌ها خواهم بود. و ما داریم اینجا سعی میکنیم به اصطلاح نتورکی که داریم
مردمی که ایرانی نیستن بیان پشت سر ما و به امید خدا ما بتونیم این همصدایی رو به جایی برسونیم که این رژیم سقوط بکنه. سپاسگزارم از شما. مکس امینی، کمدین و کارگردان از آلمان با ما. وزارت خارجه بریتانیا کاردار جمهوری اسلامی رو در لندن به دلیل تهدیدات جمهوری اسلامی علیه روزنامه‌نگاران ایرانی مقیم بریتانیا احضار کرده. جیمز کلورلی وزیر خارجه بریتانیا با تاکید بر اینکه کشورش همیشه در مقابل تهدیدات کشورهای خارجی می‌ایسته گفته نماینده ایران رو احضار کرده تا روشن کنه که بریتانیا تهدید جانی روزنامه‌نگاران یا هر فرد ساکن در این کشور رو تحمل نمی‌کنه. احضار این دیپلمات جمهوری اسلامی بعد از افشای تهدیدات سپاه پاسداران علیه کارکنان ایران اینترنشنال صورت گرفته. در همین حال انجمن قلم آمریکا در بیانیه‌ای با اشاره به سرکوب معترضان در ایران اعلام کرده حکومت ایران با نقض گستاخانه حقوق بشر از جمله آزار و شکنجه سیستماتیک در حبس جان نویسندگان رو در معرض خطر جدی قرار داده. دامون گلریز پژوهشگر مطالعات صلح و امنیت بین‌الملل دانشگاه لاهه از هلند با ما. آقای گلریز، شاید برای ایرانی‌ها تا حدودی عادی شده این تهدیدات، ولی واقعا در اندازه‌های بین‌المللی این عادی نیستش که یک حکومت مستقر این چنین عیان روزنامه‌نگاران رو تهدید کنه. اینطور نیست؟ درود بر شما آقای فرزاد و بینندگان عزیز. نه فقط این واقعا یک اتفاق عجیبیه قابل مقایسه با تهدیدی که خمینی سلمان رشدی رو بعد از انتشار کتابش کرد و باعث اتفاقا این شد که الان دستش و یکی از چشمانش رو از دست داده به خاطر حمله کسی که خمینی رو به عنوان و این فتوا رو به عنوان واقعیت الهام بخش میدید، بلکه این در قرن 21 اتفاق میفته و واکنش بریتانیا هم به نظر من حائز اهمیت، واکنش ملایم، واکنشی در حد اینکه به جای اینه که سفیر رو فرا بخوانه از ایران، سفیر بریتانیا رو، و خیلی با حدت و شدت بالاتری با این موضوع برخورد بشه، در حد یک کاردار رو فراخواندن اکتفا کرده، حداقل تا الان. ببینید، نه فقط وزیر اطلاعات با وبسایت رهبر جمهوری اسلامی مصاحبه کرده و مشخصاً تهدید میکنه، چه بسا که معاون رئیسی هم ایرانیان رو به طور کلی، ایرانیان خارج از کشور که مخالف حکومت هستن رو به طور کلی تهدید کرده امروز، و این مصداق تهدید شهروندان اروپایی و بریتانیایی و همچنین شهروندان حتی آمریکایی، چون اینترنشنال در واشنگتن هم دفتر داره و تمام کسانی که مثل من یا کسان دیگه با شما مصاحبه میکنیم در عمل در ذیل همین تهدیدات قرار میگیریم و بسیار بسیار این خطرناک و به نظر من باید با توجه بیشتری بهش پرداخته بشه، ولی من این توجه رو متاسفانه حداقل تا امروز به اندازه کافی ندیدم. آقای گلریز، چیز جدیدی هم نیست دیگه. از زمان تأسیس جمهوری اسلامی حتما میدونید، به یاد دارید فرزند رضا فاضلی رو وقتی در لندن کشتن، وقتی فریدون فرخزاد رو در آلمان تکه تکه کردن، وقتی همین اواخر روح الله زم رو از طریق کشور ثالث به ایران بردن. یعنی اتفاقات بارها افتاده برای شهروندانی که یا مقیم کشورهای اروپایی بودن یا حتی تابعیت اون کشورها رو داشتن. فکر نمی‌کنید که اروپایی‌ها به خصوص در این 4 دهه گذشته بیش از اندازه مدارا کردن با مقامات جمهوری اسلامی؟ قطعاً همونجور که شما فرمودید در خصوص مسئله قتلی که در میکونوس اتفاق افتاد در برلین یا کشتار در وین یا بقیه کشورها، گزارشاتی هستش که بیش از چند صد، نزدیک به 500 ایرانی حداقل در اروپا و کشورهای دیگه ترور شدن. ایرانیان سطح بالا به معنی از نظر سیاسی، مقامات پیشین رژیم گذشته و غیره. ولی یه تفاوت هست آقای فرزاد و اون هم برمیگرده به مسئله موضوع تروریسم. ببینید، در دهه 90 هنوز تا قبل از 11 سپتامبر چیزی به نام تروریسم اسلامی از نگاه سلفی ها هنوز وجود نداشت. 11 سپتامبر قضیه رو تغییر داد. جمهوری اسلامی، درسته که خمینی با فتوا بر علیه سلمان رشدی در عمل یک نوع راه جدیدی برای مقابله با آزادی بیان و با دموکراسی لیبرال باز کرد و این در فضای دانشگاهی هم به عنوان یکی از نکات بسیار مهم و تاثیرگذار دیده میشه. ولی این که در قرن 21
مشخصا یک رسانه به عنوان یک گروه تروریستی دیده بشه، من سراغ ندارم یه همچین اتفاقی رو. از این جهت خیلی جدیده و اتفاق بسیار مهمی هم هست که به این شکل فکر میکنن. یعنی میدونید تحلیل حکومت اینه که اروپا و امریکا، مشخصا اروپا، با این نوع تهدیدات مماشات بیشتری خواهد کرد. ممنونم از شما. دامون گلریز از لاهه هلند. خبرگزاری رویترز اعلام کرده که آمریکا، بریتانیا، فرانسه و آلمان از آژانس بین‌المللی انرژی اتمی خواستند قطعنامه‌ای برای توضیح ضروری و فوری جمهوری اسلامی درباره یافته شدن آثار اورانیوم در 3 سایت اعلام نشده این کشور تصویب کنه. در بخشی از پیشنویس همین قطعنامه تاکید شده که هیئت مدیره آژانس نگرانی عمیقش رو از مسائل پادمانی مربوط به کشف آثار اورانیوم در 3 مکان اعلام نشده به دلیل همکاری‌های ناکافی جمهوری اسلامی ابراز می‌کنه. بنا به همین گزارش، پیشنویس این قطعنامه میان 35 کشور عضو شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی توزیع شده. نشست بعدی آژانس قرار چهارشنبه آینده برگزار بشه. سمیرا قرایی همکارم از استودیوی دیگر ما همینجا در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، چه بیشتر میدونیم در مورد این تنش بین ایران و آژانس؟ فرداد، این 3 تأسیسات هسته‌ای مریوان، ورامین و ترقوزآباد کابوسشون برای جمهوری اسلامی تمامی نداره و هیچ راهی هم وجود نداره جز اینکه جمهوری اسلامی در رابطه با منشأ اورانیوم غنی‌سازی شده‌ای که در این تأسیسات‌های مشکوک هسته‌ای یافت شده پاسخ بده. راه فراری نداره. بارها و بارها در جریان مذاکرات احیا راجع به این مسئله صحبت شد. جمهوری اسلامی ایران از جامعه جهانی، از طرف‌های برجام خواست تا پرونده رو مختومه اعلام بکنند، نکردند و حالا برای دومین بار در 1 سال جاری قرار هست که قطعنامه علیه جمهوری اسلامی صادر بشه. البته این قطعنامه در محکومیت نیست، قطعنامه است انتقادی که از جمهوری اسلامی میخواد به فوریت، به اضطرار جواب بده در رابطه با اون اورانیومی که یافت شده و اجازه بده به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که بازرسی‌های خودش رو از سر بگیره و توضیحات قانع کننده‌ای بده، نظیر توضیحاتی که جمهوری اسلامی در رابطه با لویزان داد و آژانس رو قانع کرد در رابطه با این 3 تأسیسات هم توضیحات کافی رو بده. پیشتر در 18 خرداد بود که یک قطعنامه مشابهی رو همین 4 کشور پیشنهادش رو دادن، به رأی گذاشته شد با اکثریت آرا منهای روسیه و چین که وتو کرده بودند و پاکستان، لیبی و هند که رأی ممتنع داده بودند. اون قطعنامه تصویب شد و حالا امروز جمعه این 4 کشور پیشنویس یک قطعنامه دیگر رو تهیه کردند، به آژانس فرستادند، به 35 کشور عضو شورای حکام فرستادند. قطعنامه‌ای است که لحنش تندتر از قطعنامه قبلی در خرداد ماه هست و روز چهارشنبه هم منتظر هستیم که جلسه فصلی شورای حکام برگزار بشه و در این جلسه این قطعنامه بررسی بشه و به رأی گذاشته بشه. پیشتر در سالهای گذشته زمانی که بین ایران و آژانس اختلافاتی وجود داشت، قبل از اینکه جلسه شورای حکام برگزار بشه، اگر اختلافی بود ایران سعی می‌کرد مماشات نشون بده، جمهوری اسلامی سعی می‌کرد تا حدودی کرنش نشون بده، نرمش نشون بده و راه بیاد با آژانس. اما این سری داریم می‌بینیم که چندان نرمش از سوی جمهوری اسلامی مشاهده نشده. تنها تحرکی که شاید در این 1 ماه اخیر بشه دید این هست که اجازه دادن سرانجام که ناظران آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و مقام‌های بلند رتبه از آژانس تا پایان ماه نوامبر به ایران برند و بررسی بکنند، صحبت بکنند، بازرسی‌های انجام بدن. در حال حاضر بازرسی‌های آژانس بسیار اندک هست. 27 دوربین آژانس خاموش شده. اون دستگاه آنلاینی که غنی‌سازی اورانیوم رو از راه دور میتونست اندازه‌گیری بکنه، اون رو هم جمهوری اسلامی خاموش کرده و حالا باید ببینیم که چگونه جامعه جهانی مسئله این 3 تأسیسات رو حل و فصل خواهد کرد، با توجه به اینکه همونطور که در اول هم گفتم راهی جز شفاف‌سازی برای جمهوری اسلامی وجود نداره. ممنونم از سمیرا قرایی، همکارم از استودیوی منجا در واشنگتن. یک مقام ارشد وزارت دفاع آمریکا گفته پرواز 2 بمب‌افکن بی-52 بر فراز خاورمیانه در روز پنجشنبه هشداری به ایران درباره حمله زودهنگام به زیرساخت‌های انرژی عربستان سعودی بوده. پولیتیکو به نقل از یکی از مقامات وزارت دفاع گفته مقامات جمهوری اسلامی بر این باورند که عربستان سعودی به اعتراضات ضد حکومتی در ایران دامن میزنه و این احتمالاً انگیزه تهدیده. بر اساس این گزارش مقامات آمریکایی و عربستانی همچنان در حال آماده باش و نظارت بر تهدیدات فزاینده ایران در عراق و پایگاه‌های نظامی آمریکا هستند. ساعتی پیش فرمانده کل سپاه پاسداران بدون ذکر نام گروه یا کشور خاصی
مدعی شد که دشمنان جمهوری اسلامی ترسیدن و از طریق چند کشور پیام میدن که نزنید. کنید آنها آرامششان را از دست دادند، چند شب و روزی است آماده باشند، به ما پیغام میدهند، به ما میگویند نزنید. از طریق دیگران، از طریق چند کشور به ما پیغام میدهند. ما احساس میکنیم که شما میخواهید ما را بزنید، نزنید. ما احساس میکنیم که شما میخواهید ما را بزنید. سخنان سلامی یک روز بعد از ادعای فرمانده نیروی هوافضای سپاه پاسداران مبنی بر ساخته شدن یک موشک بالستیک هایپرسونیک پیشرفته توسط این نیروست. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، چقدر فکر می‌کنید وضعیت به جای رسیده که یک لحظه ممکنه معادلات به هم بخوره و واقعا یک درگیری صورت بگیره؟ امکانش هست اگر واقعا جمهوری اسلامی به ویژه سرداران سپاه احساس بکنند که واقعا به سرازیری افتادند. به باور من فعلا چنین احساسی ندارند، یعنی اون آسیب پذیری رو به طور کامل حس نکردن. ولی اونم چاقوی دولبه است، اینطور نیست میتونه انتحاری باشه دیگه. همین گونه است، برای اینکه در حال حاضر کاری رو که داره میکنند اینا، حرفایی رو که آقای سلامی داره میزنه، ایشون خیلی راحت بگم خیلی چاخام میکنه، آدم متوهمیه، واقعا از این کارها میکنه، ولی این کارها برای جلب تلاشی است، یه تلاش واقعا مذبوحانه برای جلب افکار به حساب جهانی به خارج از ایران. یکیش برای اینکه میخوان با این کار اون سرکوبی رو در داخل ایران تشدید بکنن، موقعیت رو به نفع خودشون تغییر بدن. فرافکنی دارن میکنن به طور تام و تمام، یعنی تمام اون چرا که در ایران میگذره در ارتباط با این خیزش سراسری، تمامش تقصیرات متوجه کشورهای خارج است، رسانه‌های خارجی است. یعنی اینا همه رو دارن فرافکنی میکنن، بعد اینا رو ارتباط اتصال دادن به کشورهای حاشیه خلیج فارس، به ویژه عربستان. آقای رحیم صفوی میاد میگه که این کشورها بایستی بین رسانه‌ها و امنیتشون یکی رو انتخاب بکنند. این گونه حرفا رو مرتب دارن تکرار میکنن. نکته دیگر اینی که این فرافکنی و این چفت زدن و اتصال تمام این اونچه که در ایران میگذره به کشورهای خارجی، دارن در واقع یک القا میکنن به این نیروهای به حساب سرکوبگرشون در ایران و توجیه اعمال اینها به این که شما دارین با دشمنان خارجی و یا با عوامل اینا آنها در ایران دارید مبارزه میکنید. اینها هدفهای کلی این رژیم به ویژه سرداران سپاه. آقای آریان، گفتم میتونه چاقوی دولبه باشه، ولی در این حال به یادم داریم عین الاسد همین اواخر بخشی از اقلیم کردستان عراق، موارد دیگری بوده مثل حالا دست کم انگشت اتهامش متوجه ایران، تأسیسات نفتی آرامکو در عربستان سعودی که واقعا اختلال ایجاد کرد در بازار انرژی. یعنی مواردی هم بوده که اقداماتی انجام دادن و هزینه سنگینی پرداخت نکردن. ولی فکر نمی کنم این بار هزینه سنگین پرداخت نکنند. اگر به اون وضعیت همینطور که گفتم واقعا بخوان دست به خودکشی بزنند، خب میتونند این کارها رو انجام بدن و شروع بکنند به یک جنگ در منطقه. ولی تمام این کارها رو که در گذشته انجام دادند، صدماتی به آمریکایی ها وارد نشد، پرسنل آمریکایی کشته نشدن، به همین جهتی که اینا خیلی با دقت حرفاشون رو متوجه کشورهای حاشیه خلیج فارس کردن و این B-52 هم که آمریکا فرستاده در واقع داره هشدار میده به جمهوری اسلامی. کشورهای عربی هم اعلام آماده باش کردن که حالا آقای سلامی میگه که واقعا ترسیدن به ما میگن که خواهش میکنیم که ما رو نزنید. حالا از کجا این اطلاعات رو بهش دادن، بر چه پای این حرفا رو میزنه معلوم نیست. در ضمن آمریکا میخواد قوت قلب بده به گروه‌های به حساب کشورهای حاشیه خلیج فارس، میخواد نشون بده این بار پایبندی خودش رو
به همپیمانان خودش که اگر حمله صورت بگیره با توجه به وضعیت و شرایط فعلی. و نکته دیگر اینی که با چند سال پیش، یعنی اون حمله را که به بقیق و خورس انجام دادن 1398 شهریور 1398 فرق میکنه. حالا جهان با مشکل انرژی روبروست. اگه اینا بخوان کاری شبیه آنچه که در گذشته انجام دادن انجام بدن، به باور من آمریکا وارد میدان خواهد شد. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل بریتانیا. قطر و اسرائیل با وجود نداشتن روابط رسمی توافقی رو امضا کردن که بر اساس اون شهروندان اسرائیلی میتونن با پرواز مستقیم برای تماشای مسابقات جام جهانی فوتبال به قطر برن. سایت تایمز اسرائیل این توافق رو ادامه تلاش‌های کشور برای عادی‌سازی روابط با کشورهای عرب حوزه خلیج فارس توصیف کرده و نخست وزیر اسرائیل ضمن انتشار این خبر از فیفا و سایر نهادهای مرتبط قدردانی کرده. سماحت لכל אזרחי ישראל ולאוהדי הכדורגל בפרט. این خبر بسیار خوبی برای طرفداران فوتبال و برای همه اسرائیلی هاست. پس از چند ماه کار سخت ما ترتیبی دادیم که شهروندان اسرائیلی بتوانند با پروازهای مستقیم به جام جهانی قطر بروند و دفتری هم برای ارائه خدمات به هوادارانی که برای جام جهانی میآیند باز شده است. من می‌خواهم از همه کسانی که برای محقق شدن این امر تلاش کردند تشکر کنم. فیفا، قطری‌ها، وزارت امور خارجه، وزارت فرهنگ و ورزش، وزارت حمل و نقل، شورای امنیت ملی و مدیر کل وزارت خارجه که وظیفه هماهنگی این امور را در دست داشتند. بعد از امضای این توافق، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا هم به فیفا، قطر و اسرائیل تبریک گفته. مناشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، شاید خیلی به یاد نداشته باشند اما قطر اتفاقا خیلی قبلتر از بعضی دیگر از کشورهای حاشیه خلیج فارس یک دفتر تجاری اسرائیل رو میزبانی میکرد قبل از جنگ در لبنان در دوحه قطر. ولی از این بگذریم، چقدر شگفت زده شدید، چقدر انتظارش رو داشتید که قطری ها پرواز مستقیم برقرار کنن بین اسرائیل و این کشور؟ بله، اولا این اقدامی است که خیلی پر اهمیت نیست. پرواز مستقیم خواهد بود ولی نه با هواپیماهای اسرائیلی. در واقع من سه علت رو موجب انگیزه میدونم که قطر به این اقدام بی سابقه دست زد. نخست این که همونطور که شما هم گفتید در گذشته نوعی روابط بین دو کشور وجود داشته، علی‌رغم اینکه قطر علنا و عملا از حماس و برخی گروه‌های تروریستی دیگر جانبداری میکنه. عزمی بشاره که رهبر حزب بلد در اسرائیل بود، حزبی که موجودیت اسرائیل رو نفی میکنه، بعد از اینکه متهم به جاسوسی به نفع حزب الله لبنان شده بود از اسرائیل فرار کرد و در قطر پناهندگی گرفت. دو عامل دیگر رو هم باید ذکر بکنم و اون این که دعوت از اسرائیل و امکان آمدن سفر اسرائیلیان به قطر جزئی از خواسته های فیفا هست که قطر مجبور بود که این کار رو انجام بده. دوم این که تحریم های بین المللی گسترده علیه قطر در جهان الان در جریان. بسیاری از سازمان های فوتبال کشورهای مختلف جهان آمدن و تبعیض جنسیتی در قطر، تبعیض علیه کارگران خارجی و برخی از پدیده‌های کهنه و زنگ زده قطری رو مورد نکوهش قرار دادن و از دولت‌های جهان خواهش کردن که در قطر رو تحریم بکنن و در این مسابقات شرکت نکنن. یعنی فکر می‌کنید عملاً زیر فشار بوده، نشانه از این که احیانا دوحه و اورشلیم روابطشون مثلا در آینده نزدیک بهبود پیدا بکنه نمی‌بینید؟ نه، برعکس، من 50-50 میدونم. یعنی قطر هم منتظره که عربستان به روند صلح بپیونده مانند امارات عربی متحده، بحرین، تونس و احتمالاً سودان، ولی منتظره که ابتدا عربستان پیشگام بشه. همیشه یک نوع رقابتی بین قطر و عربستان برای به دست گرفتن رهبری کشورهای منطقه و رهبری جهان اسلام وجود داشته. قطر هم مانند برخی کشورهای دیگر به اسرائیل و توانایی‌های اسرائیل نیاز داره. البته قطر با حکومت اسلامی ایران روابط نسبتاً دوستانه‌ای داره و یک حوزه گازی مشترک هم اینها دارن با هم، ولی در مجموع همه عوامل، یعنی
اون روابط پیشین که متوقف شد، حمایت قطر از گروه‌های تروریستی و همچنین قوانین فیفا و فشارهای بین المللی، اینها همه عواملی بوده. در مجموع این یک رویداد بسیار بسیار مثبت هست، میتونه زمینه ساز روابط آینده باشه. همین که در طول مسابقات یک کنسولگری اسرائیلی در دوحه فعال خواهد بود، میتونه گامی برای بازگشایی کنسولگری بسته شده اسرائیل در گذشته باشه و علاوه بر این میتونه نشان قدرت و اهمیت سیاسی و امنیتی اسرائیل در منطقه باشه و کشورهای دیگری رو اون قبلی در حد کنسولگری نبود، فکر می‌کنم فقط اتاق بازرگانی بود، یعنی نقش دیپلماتیک نداشت. بله درست، در گذشته اتاق بازرگانی بود، ولی اکنون در طول مسابقات کنسولگری خواهد بود و امید است که به شیوه این کنسولگری باقی بمانه. قطر می‌خواهد که رهبری منطقه رو به دست داشته باشه و برقراری روابط با اسرائیل میتونه به رسیدن به این هدف کمک بکنه. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما. یک ماه بعد از اعتراضات ضد حکومتی در پکن، شرکت اپل متهم به کمک به سانسور و اعمال محدودیت در چین شده. به گفته رسانه‌ها محدودیت‌ها شامل غیرفعال شدن قابلیت ایردراپ در محصولات این کمپانی آمریکاییه. ایردراپ به کاربران این اجازه رو میده که مستقیم و به صورت نامحدود فایل‌هاشون رو با هم به اشتراک بذارن. اپل تا به حال توضیحی درباره این محدودیت اعمال شده نداده. خبر اعتراضات سیاسی ماه پیش پکن به دلیل سانسور اینترنت در چین چندان به رسانه‌ها درز نکرد. همکارم کیان امانی اینجا در استودیو با ماست. چه بیشتر میدونیم در مورد این محدودیت‌هایی که میگن اپل در چین اعمال میکنه؟ فرداد، اگر سرکوب دیجیتال رو نشانه‌ای از سرکوب گسترده حقوق بشر در کشورها در نظر بگیریم، به نظر میاد که شرکت اپل امروز همراه شده با بزرگترین سیستم سانسور آنلاین دنیا، یعنی کشور چین. اون چه که گفته شده امروز این هست که بخوام اگه دقیق توضیح بدم، به نظر میاد که کاربرانی که در چین از محصولات اپل، نه فقط از آیفون، تمام محصولات اپل استفاده میکنن و این امکانو دارن که با استفاده از ایردراپ فایل، عکس یا هر چیزی رو با هم به اشتراک بذارن، بعد از 10 دقیقه که سیستماشون رو روشن کردن متوجه شدن که این ایردراپشون قطع میشه. به طور به نظر ایردراپ در فاصله نزدیک دیگه، در فاصله نزدیکه، ولی نکته‌ای که در ایردراپ وجود داره و دولت چین رو حساس کرده نسبت بهش این هست که شما وقتی که از میخوای فایلی رو به اشتراک بذاری از به کمک ایردراپ، فقط اگر در نظر بگیریم که ما 2 نفر هر کدوم یک دیوایس اپل داریم و می‌خوایم اینو به اشتراک بذاریم با هم، هیچ کس دیگری در این اشتراک گذاری دخالت نخواهد داشت. اما در سیستم‌های دیگه، حتی مثلا شما در چین اگر مسیج بزنید، اونجا کلمات دچار سانسور هستن، یا اگر عکس رو بخواید با مسیج یا هر چیز دیگه‌ای منتقل کنید باز دچار سانسور میشه. ماه پیش فراموش نکنیم که کنگره حزب چین بود، هر 5 سال یک بار برگزار میشه. من با یکی از دوستانم که سالها در چین زندگی کرده بود درباره این کنگره ازش سوال کردم که چگونه هست اوضاع اجتماعی و سیاسی چین در اون 2 هفته‌ای که این کنگره برگزار میشه. میگفتش که اصلا اینترنت کاملا قطع هست، شاتدان هست در اون 2 هفته‌ای که حزب کنگره‌اش رو برگزار میکنه. الان ما میدونیم که چین اولین دارای بالاترین رتبه است. آزادی دسترسی به اینترنت، دسترسی آزاد به اینترنت تنها در چین 10%. میانمار و ایران هم که رتبه بعدی هستن. ممنونم از تو همکارم کیان امانی اینجا در استودیو و ممنونم از شما که ما رو در این 24 همراهی کردید. 10 سال گذشته.